اینا کدام سنگ است آقا؟ اینا بادموره کنه. اینا بادموره است. اینا چی خاصیت داره برای چیز خوب است؟ بادموره که می کسی باد مد داره پای ماشی کمر ماشی سر. خو کمرشی پایشی باد داره برای زو خوب است. این بادموره موگه. اینا را باطل موره موگه. اینا است باطل موره. سنگای افغانستان. یعنی اینا زهر موره ایم از افغانستان مایه. اینا هم از افغانستان مایه زهر موره. اینا زرموره است. یکو حشرات مشرات که کن دنگ زده باشه ایر او کد بیده. خو ختم. خو ماشاءالله اینا است زرموره که ما زرموره موگی. دیگه کدام سنگ است که شما آقا نشان دیدن؟ دیگه سنگ رفت ما بین کتره پیک اوره دو روز دیگه بخیر ما. از مسکنمان ما بین از بسیار مختلف قسمه سنگ است. یعنی یک رف سنگ دیگه اینجا است آقا؟ یشمه. یشم است. یک رف سنگ اینجا است فیلال جور نشده ای. یشم. این یشم است ای. یشم است اینا. یعنی هم گوده است ایم از زرموره جور شده. سنگ زرموره جور شده. اینا ماشاءالله چی خوبصورت جور کده. اینا از زرموره جور شده. سنگ زرموره جور شده. اینا سنگ زرموره جور شده. اینا توخین بالکل از سنگ زرموره جور کده ای گوده را. اینا اینا هم سوداییه نه آقا؟ سوداییه ها؟ سوداییه. اینا هر کس ده کارشی است. انتیک سامانا مختلف قسم جواهرات انگشتریا دیگه زرموره باطل موره اینا ده اینجی است. این سنگ یشمه. این سنگ یشمه. این یشم است سنگ یشم. یعنی جیتی برمایه. این جیتی برمایه. یک سه جایش را پالیش کده دیگهش زیر سنگ. این ماشاءالله تو جیتی برما. اینا کرشمه قدرت. یعنی کچوا جور کده. یعنی کاسه پشتک. سنگ مریم سنگ چی مگه دانه فرنگ موگه برای گرده مردک. یه سنگ دانه فرنگ جور است. این کاسه پشتک. این تو از سنگ دانه فرنگ جور کده این کاسه پشتگه. این برای خانه برای حسد سیر. برای حسد. برای جادو. برای جادو برای زنا خوب است. یعنی پلیت هم شوپیس از یشم قدیس جور کده سرازی بسیار کار کده. یشم است. یشم چی قدر کار کده. بسیار خواری. سیبم کار کده صدف. صدف از اون کار کده بسیار خواری کدن. این تو که نیجاگاه زیر جالی جالی جور کده. از یک پیس تمام از یک پیس است. تمام از اینا یک پیس است. از یشم جورن. از یشم جور. اینایش از چیز گلایش صدف. صدف. بیر صدف موگه سیبم موگن. اینایش خدازو جور است. اینایش گل. گل جور کده بلش لاجورد زده برای خانه برای سحر. هر کس که سحر داره چی می داری می لگه. بس باطل نه. ما بین از چیزا لاجور است. لاجور که برای جادو بسیار خوب است. جادو را میدمونه لاجور انگشتری. چای انگشتری باشه یا دیگه شیبی دیگه باشه شوپیس باشه. دیگه ای برای جادو بسیار خوب است. هر کس که ضرورت داره بس اینا را میگیره در خانه میله تاکه برای اونا که چیمی بد داره نه؟ چیمی بد داره برای از اونا هم خوب است. اینا را از او خاطر
بس دخانه خو میلن ولی بخاری یکو جای دیگه سرگاوا زرمورا جور کده یعنی سریگاوا قدی زرموره جور کده یعنی سنگ شیم استا سنگ زرمورا سنگ زرموره یعنی سریگاورا جور کده یعنی سنگ شیم استا یعنی توخکن سنگ شیم استا یعنی bir قدی زرموره جور کده یعنی استقانی چوچه مگرمچه استغانی چوچه مگرمچ این برای سیر خو این برای جادو خوب است نه بسیار نایابه نایاب اصلی استغانه است زیست بالکل اصلی استغانه است استغانی چوچه مگرمچ یعنی این برای جادو خوب است ایرامو آقا شنیده که کاسه پشتگم برای جادو خوب است برای جادو بسیار خوب کسی که چی اورجینال باشه چی فوتویشی باشه سنگ دمو فوتو داشته باشه نه بس یا فوتویشی باشه یا اصلی کاسه پشتگ دخانه خوبیله اینا برای جادو بسیار خوب است دیگه باز مو ایرام شنیده امی مارخور کی موگا مورا مارخورک کی موگی امونا کی مار مخره مورم موگا برای جادو بسیار خوب است مو ایوان کی مار مخره د اردو نیولا موگا ور نیولا مورا مارخور موگی مورم موگا برای جادو بسیار خوب است آدم د خانه کی سنبال کنه یعنی بسیار کنه تیاغ است تیاغ است از چوبی آبینوس موگیره بسیار گران چوب است از تونس جور میشه اسماء الحسنا سر از این نوشته خوب فولدرینگ میشه ایرا گفتین آبینوس قدی چوبی آبینوس جور شده چوبی آبینوس اسماء الحسنا قد نقره یعنی نه که بلش نوشته است نامی اسماء الحسنا نامی الله تعالی اینا بس نقره استن قدی نقره یعنی نقره کوبی جور کده یعنی تو اسماء الحسنا و اینایشی قدی نقره است یعنی نوشته که کده جوری تونس است خو جوری تونس است اینایش کی نوشته است یعنی اینایش قدی نقره است خو ماشاءالله ای بس یعنی اینجا نت بولد داره ایوه سه چار واز بسته میشه یعنی اینجا نت بولد داره اونجا مضبوط میشه بس ماشاءالله این تیپ چیزا گیر شما زیاد است مختلف سنگا آقا بسیار مهربانی تشکر دیگه بسیار مهربانی دیگه خدا حافظ شم دیگه